بسم الله الرحمن الرحیم. کی مشکمو شما من حیث القوم مسائل اجتماعی خود سوچ کنی، کی مشکمو پیش پای خود توغ نکنی و دور را توغ کنی، فیوچر خود توغ کنی. حال شما توغ کن استرالیا که بسیار از لحاظ زندگی دنیوی بسیار خوب جای است و برای کار یک خوب ملک است. اینها رای کشتی را بند کردن، لیبر نیاز داشتن، اسکیلز ویزا شروع کردن و اونا الحمدلله یک چند بچه آمادک دیگه. اگر مو خود خراب نمیکردی یا همینش که بعضی آمده زایلم کیس نمینداختن یا پروتکشن کیس نمینداختن و تکس خوراسه یادا میکردن، خب راه واز بود. تقریبا 1000 شاید جوان دیگه میمد، رایش واز بود. ما شنیدم که بسیار کیسه ها ریجکت شده از خاطر خود مو. کم از کم 1000 نفر خو میمد، از بعد گو کیس مینداختین. راه را بند کدو، یکی راه را بند کدین، این حرام است. چند جوان دیگر کنجی بیکاری زیاد است پاکستان، حالت شما خودشون خبر استین. چرا می کار کردین؟ یک راه واش شد خودشون راه را بند مونین. این صحیح کار نکردین در نظر از ما. خدا مور عقل بیده، خدا مور سوچ بیده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.